داروامو نذاشتی بالا سرم؟ نذاشتم. پنبه خانم چه خبره؟ تو چرا با مادر عروس بحث میکنی؟ درست نزدیک عروسی، چرا آقا تلخی را میندازی آخه؟ اونم حد و مرزشو بدونه، بفهم طرف مقابلش آدمه. از روز آشناییمون فقط ما کوتاه اومدیم. بسه دیگه، بسه. عزیزم میمیری یه کم دیگه هم کوتاه بیای آخه؟ اگه مشکل داره عروسی رو نیاد، همین. حرف آخرت همینه؟ آره. نه، من عمرم خیلی کوتاهه. از الانشم دست چپم درد گرفته. ماساژ بده. ماساژ بدم؟ دست درد نکنه عبدالله خان. من 3 بچه بهت دادم، 90 هم تو راهه. پنبه خانم خواهشم باز شروع نکن. نمیکنم، نگران نباش. تو این خونه کی برای حرف من تره خورد میکنه؟ خدایا صبر بده. خدایا یه صبرم به من بده. به من. کجا؟ میرم تسبیح بگردونم، خوابم خراب شد. دخترم، من تو رو درک میکنم. خیلی عادیه که آدم نگران بچهش باشه. با خون دل بزرگش کردی. من هیچ حرفی ندارم، اما بعد از یک مدت باید قبول کنی که بچه هامون فقط متعلق به ما نیستن عزیز دلم. آره مامان، فکر کنم من باید اینو یاد بگیرم، باید اینو قبول کنم. نمیدونم، باور کن نمیدونم. من نمیخوام کسی رو ناراحت کنم. دخترم که اصلا کدوم مادری میخواد ناراحتی بچه‌شو ببینه؟ نمیدونم اشتباه من کجا بود. همش تو ذهنم دنبال جواب این میگرد. اینم طبیعیه دخترم، اینم طبیعیه. وگرنه من با اون آدم ها چه پدر کشتگی دارم مامان. من فکر دخترمم، اولویت من اونه. میدونین یه خطا چطور همه چی خراب میکنه؟ بله میفهمم، فاتح هم بچه اوناست، اونم فکر بچه خودشونن. من دعا دختر عاقلیه، در ضمن دختر توه. یه کم دیگه بهش اعتماد کن. امیدوارم.
امیدوارم راضیم که حق با من نباشه. ای جونم، بیا عزیز دلم، قربونت برم. گریه نکن عزیزم، خودتو بی خودی اذیت نکن. تازه دارم درکت میکنم. عزیز دلم، خب میخوای از اون آب نباتایی که دوست داشتی برات بگیرم؟ آره به شرط این که دیگه ساکت بشی. میدونی مامان، الان بهتر درکت میکنم. دعا، مامان جون حالت چطوره؟ من خوبم. خودت چطوری؟ بعد از رفتنمون چیزی بهت گفتم؟ ریختن سرم، با تسمه منو بستن و شکنجم دادن. مامان تو فکر میکنی این آدم‌ها چی هن؟ تازه همه چیز به کنار، مگه فاطمه میذاره کوچیکم کنن؟ بگذاریم ببین، دیروز اوقات هممون تلخ شد، اما تو هم بیشتر کشش نده باشه. خواهش میکنم بین فامیل ما الکل پخش بشه، مشکل حل میشه. الان مشکل ما الکل دخترم. تو درستو ول میکنی، من فکر عروسیم. برام مهم نیست، با من باشه، نمیخوام عروسی بگیرم. مامان جون من دیروز یه خونریزی داشتم، حواست هست دیگه. تو رو خدا اذیتم نکن مامان لطفا. باشه دخترم، اینم قبول. داری خودتو بیچاره میکنی اما حواست نیست. من دیگه چی میتونم بهت بگم؟ هیچی بهم نگو مامان جون، فقط کنارم باش، قربونت برم. باشه من اگه اینا رو میگم به خاطر همینه که کنارتم. من هم کنارتم هم پشتتم. دعا، اینو یادت نره. باشه باشه مامان جونم، یادم نمیره. ما امروز برای تدارکات جشن میریم پیش خاله. تو چه ساعتی وقتت آزاده؟ من امروز با اولیای بچه ها جلسه دارم، نمیرسم. خیلی خوب باشه، پس خودمون با خاله حرف میزنیم. خیلی خوب باشه. نورسما، آی تا خود صبح نخوابیدم نورسما، معدم داره میسوزه. ایوا مامان جان خوبی؟ میخوای بریم بیمارستان؟ نه ما باید مشکل دیشب رو حل کنیم دخترم. واسه چی آخه؟ ندیدی اون زنی که چجوری تو روی بابا وایساد؟ دخترم اون زنه یکم عصبیه. خب به من چه؟ ببخشید ولی با کم کسی هم طرف صحبت نیست. اون عبدالله خان بزرگ مامان، هرچی نزاکت به خرج میدیم بازم اون زن سوارمون میشه. خب میگی چی کار کنیم ها؟ با مادر عروسمون دعوا کنیم؟ بله پاش بیفته این کارم میکنیم. چرا ساکتیم آخه؟ اینا مگه کیان؟ من فقط میخوام که فاتح اذیت نشه. واسه اینکه فاتح خان اذیت نشه ما باید زیر دست و پای خانم له بشیم ها؟ خونه رو زنه میگردونه، ما باید کدورت‌ها رو رفع کنیم. آذرخش خانومم کم کم به مرور زمان عادت میکنه دیگه، آروم میشه. مامانم دقیقاً منظورت چیه؟ من دارم میگم ما یه گل و شیرینی میخریم، میریم محل کارش دیدنش. خب نه بابا دیگه چی؟ نه جدی میگم بریم، من قشنگ باهاش صحبت میکنم. خب هر چه زودتر این عروسی رو بگیریم تموم شه بره. به فامیلا خبر دادیم، فردا شکم دختره میاد بالا. نورسما اوف مامان کشتی منو. باشه دعوتش کن همینجا چای بخوریم نریم مدرسه. تو رو خدا نورسما جون، من دیگه بیشتر از این طاقت ندارم. یه دقیقه نتونستم بخوابم، تا صبح بیدار بودم دخترم. خیلی خوب باشه. ای جانم، ای جان دل من، دختر گل مامان نمیتونه بهم نبگه. ممنونم، خدا بهت برکت. خب چیکار کنم عزیزم؟ مادرمی. باشه دخترم باشه، پس تو زود باش حاضر شو، یه خوردم لبخند بزن. باشه دخترم، بودو. علنا داریم میریم منت کشی این زنه. یعنی چی؟ تو عروسی الکل نیست؟ اون وقت اسمش عروسیه؟ من دارم بهت میگم دعا داره درسشو ول میکنه، تو فکر الکلی. معلوم شد دعا به کی رفته.
برای من این دوتا یه اندازه وخیمن. تو هم برای تدارک جشنشون قول دادی. معلوم نیست دوستی یا دشمن. آی دیوونه شدی؟ خواهرزادم زنگ زد خواهش کرد چی کار کنم بهش بگم نه؟ نگران نباش، هیچ احدی نیست که بتونه تو این مورد رو دست من بلند شه. خیلی خوب باشه شله، باشه. اما من یه چیزو نفهمیدم، این عروسی گرفته میشه یا نه؟ راستش بعد از جریان دیشب به نظرم میتونه کنسل میشد. نمیدونی چقدر خوشحال میشدم وقتی مهمونای من اینا رو ببینن. باید کلی حرف بشنوم. میدونم. به درک، هر چی میخوان بگن، ولش کن. نقل مجلس بودن همیشه بهتره. شله، ما ستاره پاپ نیستیم که بخوایم نقل مجلس باشیم. تازه برای چی باید باشیم؟ خیلی مسخره است. از کجا معلوم نشین؟ بعضی وقتا حس میکنم توی تیمارستان بزرگ زندونی شدم. جدی میگم. باشه بابا، تو آروم باش، سر گروه با دست با چه نشو. من این مشکل رو به بهترین شکل حلش میکنم، اما تو هم باید باشی. من نمیتونم، امروز خیلی کار دارم. دعا خانم هم حتما با مادر شوهرشون میاد. وای زن خیلی بانمکیه، عاشقش شدم. تلفنی حرف زدم. برم تا دق نکردم از دستت. خیلی خوب بابا، شوخی کردم. میگم یه وقت به دعا چیزی نگی خب؟ دارین میرین؟ نه آره عزیزم، یکم کار داریم، میریم به اونا برسیم. خب یکم قبل با خالم حرف زدم، میخواد امروز برای انتخاب تزیین بریم دفترش حدود ساعت 2. وقتتون آزاده؟ با هم دیگه میریم؟ عزیز دلم امروز روز دعای منه، من که نمیتونم. اما آبجی میاد باهات. البته منم وقتم خیلی پره، ولی باشه خیلی خوب، راشو پیدا میکنم میام. باشه پس خیلی خوبه، دوباره صحبت میکنیم. باشه دختر عزیزم. مامان چرا بهش نمیگی داریم میریم پیش مادرش؟ این دختر حامله است، استرس براش خوب نیست. رفتار زنه رو میبینی دیگه. فکر میکردم یکم نرم شده باشه ولی اشتباه میکردم. برام خیلی عجیبه که تو هنوز به تغییر این زن امیدواری عامر. خب حالا چی میشه داداش؟ جشن کنسله؟ کی گفته کنسله؟ اون عروسی سر جاشه. از سر لجبازی هم شده میگیریم. چه آذرخش خانوم بیاد و چه نیاد میگیریم. تو خیلی عصبانی شدی. حق ندارم باشم؟ نه حق داری، قبول، حرفی ندارم بزنم، اما بازم اینقدر عصبانی نباش. ولش کن، مهمی خوشبختی پسری توه. تو با خانومت میای عروسی دیگه نه؟ داداش چه خانومی؟ ما داریم جدا میشیم، سالهاست جدا زندگی میکنیم. داریم جدا میشیم یه چیزه، جدا شدیم یه چیزه. داداش نمیتونم واسه جشن دعوتش کنم. اگه همچین کاری بکنم به رابطمون امیدوار میشه. سالهاست برای جدا نشدن از من هر کاری تونسته کرده. حالا پا میشه میاد اونجا درگیر میشیم، اوقاتمون تلخ میشه. لازم نیست. من این چیزا سرم نمیشه. پس باز زن داداشت حرف بزن، خودت بگو. پیله کرده که زشت من زشته. نگران نباش. روز بخیر. بفرمایید. ما اومدیم دیدن آذرخش خانم. اتاقشون کجاست؟ جلوتر سمت چپ. من به دستیارشون زنگ میزنم. خیلی ممنونم خواهش دخترم. میکنم. سلام، روزتون بخیر. ما اومدیم دیدن آذرخش خانم. میشه لطفاً خبر بدی؟ ببخشید شما؟ خانواده دامادشیم. بله یه لحظه. الو؟ آذرخش خانم؟ بله آیشه. خانواده دوماتتون اومدن. چی؟ 2 خانم. باشه بفرستشون داخل. چشم الان. بفرمایین، در اول سمت راست. خیلی ممنونم. سلام، وقتتون بخیر. خوش اومدی. ممنونم عزیزم. خوش اومدین. سلام علیکم. بفرمایید. زحمت کشیدین.
چه زحمتی، مگه چی کار کردی؟ متشکرم، بفرمایید لطفاً بشینید. وای چه اتاق قشنگی داری خواهر جون. متشکرم. بله خیلی خوش اومدید. خیلی ممنونم. دیشب همه خیلی ناراحت شدیم، اما کسی قصد بدی نداشت. اومدیم که از دلتون در بیاریم. دوبله شده در استودیو جیم. خیلی ممنونم پنبه خانم، اما من از کسی دلخور نیستم. اوه خدا رو شکر، خیلی خوشحال شدم. راستش عبدالله خان ما گاهی یه کمی عصبی میشه خانم جون، به خاطر دیابتشه. بگذاریم، میخواستم بگم به سلامتی این جشن عروسی رو میگیریم، بعدش اگر خواستین در مورد دانشگاه و این چیزا با دعا دوباره صحبت میکنین. باشه خوبه. درباره عروسی هم اصلا نگران نباشین. ترجیح میدین جشن کجا باشه؟ راستش ما درباره محل جشن فعلا هیچ صحبتی نکردیم. به سلامت پنبه خانم. خدا حافظ، به خدا میسپارمتون. خدا نگهدار. ممنون. خدا نگهدارتون. به سلامت خانم. هر چی دیدی و فراموش کن، جایی هم حرفی نزن. چشم آذرخش خانم. دوبله شده در استودیو جیم. جیگر خوش اومدی عزیزم. آخ قربونت. شعله خاله. سلام، خیلی خوشوقتم. سلام، ممنون. نمیدونین چیا حاضر کردم، عاشق میزم میشین. بودین بیاین. تاتام. شعله خیلی خوب شده. امید جون یه لحظه میای؟ خوش اومدین. تشکر. چطوری خوبم، امید؟ تو خوبی؟ منم خوبم. میز چطوره؟ میز عالی شده، دستتون درد نکنه. امید دستیار منه. خب امید ازمون پذیرایی میکنی؟ دخترا یه لاته با هم میخوریم. خب خوبه. باشه الان میام. منم یه تماس کوچیک میگیرم، زود برمیگردم. باشه. خالت اینه؟ منظورت چیه؟ خواهر مادرت درسته؟ خاله تنیت اینه؟ آره. پس خدا به راه راست هدایتش کنه. منظورت چیه آبجی نورسما؟ ببینم تو عروسی هم با همچین ریخت و لباسی میخواد بیاد؟ باش حرف بزنی یا هم بگو مامانت باش حرف بزنه. ریخت و لباسش چه مشکلی داره نفهمیدم. همه چیش بیرون عروس خانم. آبجی نورسما، ما از لباس تو ایراد میگیریم ها، در حالی که خیلی چیزا میشه گفت، اما من نمیگم چون ارزش هیچ کسو با لباسش نمیسنجم. برای من اهمیتی نداره، برای تو هم نداشته باشه. اومدم. خب کجا بودیم؟ نظر بدیم. من خیلی خوشم اومد، قشنگ شده آبجی نورسما. بد نیست. یعنی بد نیست؟ خوشتون نیومد؟ اهمیتی نداره که من خوشم بیاد یا نه، همین که دعا خوشش اومده بسته. راستش به نظرم قشنگه، یه میز خیلی با کلاس و در عین حال خیلی هم کول شده. آره
کول یعنی شیک و با کلاسه. میدونم خانم، من خودم آمریکا درس خوندم. اوه واقعا؟ خیلی خوبه. کاش وقتی اینقدر درس خوندین کارم میکردین. اگه میخواستم این کارم میکردم، اما فکر کنم این فقط به خودم مربوطه، نه؟ آره خب تو اینش که شکی نیست، اما خب به نظرم باید کار کنین. آدم با کار کردن عوض میشه، دیدش باز میشه. نخیه. به نظر مصنوعی میاد. اما نیست، نخیه. بگذاریم بریم سر جشن. اینو از نظر من خوبه. آبجی نورسما. گفتم که مهم نیست. تو چرا به نورسما میگی آبجی؟ پس قراره چی بگه؟ من خواهرشم دیگه. نمیدونم، تو خانواده ما کسی خاله و آبجی و عمه نمیگه. تعجب کردم. آفرین دعا، خوب سازگار شدی. خب مجبوره، واسه ما احترام واقعا مهمه. به نظرم ما دیگه کم کم بریم، زهره به ترافیک نخوریم. خیلی خوبه، پس بازم هماهنگ میشیم. نورسما خانم هر وقت خواستیم بیاین. خدا حافظتون باشه. مامان جان، ما چجوری این عروسی رو بگیریم؟ همکارای بابام یه طرف، فامیلای خودمون هم یه طرف دیگه. تازه زن خیلی هم گستاخه. نشست و برخواستش یه جور، ریخت و لباسش یه جور، ادب و حرف زدنش یه جور دیگه. نورسما تو رو خدا نگو، دلمو به شور میندازی تو. مامان جون دارم میگم که وقتی دیدی شوکه نشی. تازه عروس خانمتونم کلی حرف بارم کرد. کی؟ دعا؟ آره؟ همون عروسی که جلوی همه سنگشو به سینه میزنی، دعا جون. به خاطر اون خاله بی سر و پاش کلی حرف بارم کرد. برگشته به این میگه من چرا به خالش اینجوری نگاه کردم. به این میگه به من چه که چه لباسی پوشیده، هر کی هرچی خواست میپوشه. اون وقت تو چی مامان؟ تو چیزی نمونده بود که به ما نگفته باشی پنبه خانم؟ وای خداوندا. مامان عزیزم، حد و مرزشو بهش نشون بده. به خدا داری لوسش میکنی، بهش خیلی رو میدی. کاشکی منم میومدم با تو. آره میومدی مامان جون، فقط همینم کم مونده بود. میومدی اون زنی که لختو میدیدی، بعد همونجا پس میافتادی. آخ نگو تو رو خدا نگو. آی خدای خودت عاقبتمونو به خیر کن خدای مهربون. آمین. ای خدا، اینم فتوکپی باباش بود. باباش کم بود، حالا بیا. جیما میشه اینو دوباره برام بزنی؟ مامانی به خدا خستم کردی، بسته. اوه چه شیک شدی. مامان فکم افتاد کجا؟ خیلی ممنون. فاطمه پیله کرد شام بریم بیرون. منم دلم نیومد بگم نه، قبول کردم. آره دخترم، برو هوات عوض بشه. یکم سرم گرم میشه. دیر نمی کنم، تو هم به موقع بخواب لطفاً. باشه بهتون خوش بگذره. خداحافظ. اما خوب شد اومدیم ما، مگه نه؟ من که خفه شدم، همش تو خونم. برای منم خوب شد. همه یه روزا مدرسه خونه. فقط همینه دیگه. عزیز دلم، قربونت برم. الان یه چیزی بهت میگم، اما عصبانی نشی باشه؟ باز چی شده؟ نه چیز بدی نیست. یکم بعد پسر خالم میاد اینجا، یه دوستشم میاره. چی؟ یعنی اینجا؟ یعنی سر میز ما؟ آره. جان وکیل، یه موکل خیلی آقا و خوبم داره. فاطمه یه چیزی بهت میگم و دختره. بابا صبر کن، چرا عصبانی میشی؟ مرد روحش هم خبر نداره که ما اینجاییم. جوری پیش میره انگار اتفاقی آشنا شدن. نگران نباش. فاطمه چه نیازی به این کارا بود آخه؟ نیاز باشه یا نباشه ولش کن. عزیز دلم، چی میشه با یکی آشنا بشی ها؟ یه هم صحبت مگه بده؟
انگار گفتم برو باهاش ازدواج کن. فاطمه، من از تو عمل انجام شده قرار گرفتن خیلی بدم میاد. میدونی که از این کارت خیلی بدم اومد. نه خیر، تقصیر منه. برای چی بهش میگی؟ عزیزم ببین، بعد عمری دارم یه کاری میکنم برای تو. ببین ناراحتم میکنی یا؟ تو داری جدی میگی؟ آره، مگه چیه؟ یکم حرف بزنیم. آره جون من، خواهش. وای فاطمه، خیلی خوب باشه اما دیگه تکرار نشه. قول عامر، میخوام یه چیزی بگم. بگو رفیق. یکم دیگه تو رو با یه خانم آشنا میکنم. چی؟ دوست دختر خالمه. این چه کاریه پسر؟ ازم خیلی خواهش کرد. منم محترمترین مردی که میشناسم تویی. یعنی من به زودی به روش سنتی با یه خانم آشنا میشم؟ فکر کنم همینطوره. آخه من به چی بگم جان؟ رفیق، خانومه خیلی دلش میخواد باهات آشنا شه، اما فیلم بازی میکنه که مثلا نمیدونه. یه خانم محترمه که دلش ارتباط میخواد. اونطوری نگاه نکن، قرار نیست ازدواج کنی، فقط یکم باهاش میگردی اگه خوشت بیاد. جان ببین، از من تو ذهن مردم چه دیدگاهی درست میکنی؟ چرا همچین کاری کردی؟ رفیق اون نمیدونه تو میدونی، واسه همین از طرف تو مشکلی نیست. مشکل بزرگتر از این چی میخواد باشه؟ میرم با زنی که دنبال شوهر شام بخورم، از این بدتر چی میتونه باشه؟ مردم واقعا دیوانه شدن. زنا که میگن مرد خوب پیدا نمیشه. بعد میاد سراغ من. دوبله شده در استودیو جیم. به هم استرس دادی. من میگم چطور آرایش تو یه کمی تجدید کنی؟ نه خیر فاطمه، همینم. خیلی خوب بابا. آذرخش، ببین مبادا باهاش تند حرف بزنی باشه؟ اگه خوشت نیومد یا حوصلت سر رفت یه علامت بده، زود پا میشیم میریم باشه؟ باشه فاطمه، نمیدونی چقدر اعصابمو خورد کردی. بابا چیزی نیست، دارن میان. لبخند بزن. ممنون فاطمه جون. ببین منو درگیر چه کار کردی. نگو زنی که میخوای باش آشنام کنی اونه که لباس سفید تنشه جان؟ آره اونه. خوشگله نه؟ خدا بگم چی کارت کنه. سلام دختر خاله. چه تصادفی. سلام، من فاطمه. عامر. سلام جان. آذرخش. البته تصادف به حساب نمیاد، ما با هم آشنا هستیم. هر بار میبینمت بیشتر شوکم میکنی. نمیدونم چند تا آذرخش تو وجودت هست. متشکر میشم بگی کدومشون واقعیه. یعنی چی؟ این خانم مادر عروسمونه. یه سوء تفاهم پیش اومده. چه جور سوء تفاهمی؟ من از اومدن شما خبر نداشتم.
فاطمه نمیخوای چیزی بگی؟ در اصل قضیه امشب اینه که من و جان بدون اینکه بدونیم شما همدیگر رو میشناسین برنامه چیدین. خب راستش جان که نه، این دیدار کلا ایده من بود. آذرخش به هیچ وجه از هیچی خبر نداشت. حتی چند دقیقه قبل از اینکه بیاین گفتم پسر خالم با یکی از دوستاش میاد، بهتره ندونین چه سرگفتایی به هم زدین. خانم لازم نیست اینطوری خودتون رو اذیت کنین که. آروم. طبیعیه که یادم بخواد وارد ارتباط بشه. بله طبیعیه، اما من همچین چیزی نخواستم. من با فاطمه این برنامه رو چیدم بی مشورت با شما. عامرم خبر نداشت، تو ماشین بهش گفتم. در واقع به اصرار من اومد، یه مقدارم اغراق کرده بودم. بله. اغراق کردین؟ چطور اغراقی کردین؟ یعنی گفتش خواستی با یکی آشنا بشی، از تنهایی خیلی خسته شدی و از اون سری حرفای تکراری. دیگه چی؟ بله. نه آذرخش خانم، عامر شوخی میکنه. ما نیتمون چیز خوبی بود، اینطور شد. اگر فاطمه با من حرف میزد همچین چیزی رو هرگز قبول نمیکردم. به هیچ وجه قبول نمیکرد. تو که زن مدرنی هستی آذرخش. نمیدونم چرا اینقدر گارد گرفتی. نمیفهمم همچین شامی برای زنی مثل تو باید کاملا عادی باشه. واکنشم به این قرار گذاشتن نیست. چیزی که در اصل عصبانیم کرد این که من خبر نداشتم و همچین برنامه چیده شده. من از سوء تفاهم عصبانیم، وگرنه البته که مدرنم، اما همونقدر که مدرنم عادلم هستم و تحمل بی‌انصافی رو ندارم. باشه، قانع شدم. خبر نداشتی، خوب شد. خب حالا که اومدیم شام نخورده بر نگردیم، نه؟ آره، یه شام. ببخشید. آبجی نمیدونم، پکری تو خودتی. چی کار میکنی؟ هیچی، چی کار میکنم؟ سریال میبینم. خب تعریف کن، امروز چی کار کردی؟ چی بگم؟ رفتیم دیگه. رفتیم دفتر خاله دعا. خب خالش چطور آدمیه؟ ناجور بود نه؟ وای زود تعریف با کلمه نمیشه گفت جونم. زن خجالت هم نمیکشه. آخه مامانش که مثل ملکه ها میگرده، بعد خواهرش اینه. من چه میدونم؟ گفتم خدا هدایتش کنه، فقط کم مونده بود کتک بخورم. باورم نمیشه حالا به تو اینم کرد؟ دعا خانوم، نه اون. اعصابمو پاک خورد کرد دختره. چون حامله بود بهش چیزی نگفتم، ولی خیلی بی تربیته. آبجی اینجوری نمیشه. مگه فقط اینه که حامله شده؟ ما چرا انقدر کوتاه میای؟ فردا سوارمون میشه پایینم نمیاد. از من گفتن به مامانت هم میگفتی. بله گفتم. خدا نکنه پسر بزاد، بیچاره میشیم. اسمش هم میذاره عبدالله حتما. اونا دختر میارن، پسر خودم میارن. آره، تو اول حامله بشو بعد میشه. آمین. زندگی خیلی عجیبه مگه نه؟ بدون اینکه بدونیم. به نظر ما رو بپرسین. به هیچ عنوان خبر نداشت. فاطمه جون حرفامونو زدیم، ادامه بده. بله، در اصل میخواستم اینو بگم که به نظرتون این بازی سرنوشت نیست؟ بدون اینکه بدونین اینجا با همینو شایدم شروع یه دوستی خوب باشه مگه نه؟ خب چرا که نه؟ سوء تفاهمات تموم میشن. من فکر نمی کنم بینمون سوء تفاهمی باشه. نیست؟ هست؟ نمیدونم، انگار راجع به ما یکم پیش داوری داشتی. هنوزم ادامه داره. اما شاید این شام برای از بین بردن تصورت تأثیرگذار باشه. تأثیرگذار؟ من برای دخترم نگرانم، فقط همین. اینم فکر میکنم برای هر مادری طبیعی باشه. هیچ مادری نمیخواد دخترش درسشو ول کنه یا تو سن کم ازدواج کنه، فهمیدین؟ اگه مشکل فقط اونه، بله حق داری.
اما به نظرم دعا اونقدر فهمیده و عاقل هست که بتونه تصمیمای خودشو بگیره. برای همین خیالت راحت باشه. بله، خیالم راحت باشه. میگم از اینا صحبت نکنیم. خب هر وسیله بالاخره دور همیم به نظرم ازش لذت ببریم. چطوره؟ آخ آره دیگه بسه. بله ول کن. آره بگذاریم. چند وقت تنهایی؟ ببخشید. سوء تفاهم نشه. منظورم این بود که کی جدا شدی؟ پنج سال پیش. مدت زیادیه. خب پدرشون تو مسائل مربوط به بچه ها کمکارت هست یا نه؟ پدرشون بعد از طلاقمون رفت بودروم. فقط وقتایی که میاد استانبول میتونه بچه ها رو ببینه. یعنی آذرخش هم پدره هم مادره. اونم بهترینش. بستگی به دیدگاهت داره. تبریک میگم. خب تو این زمونه دوتا بچه بزرگ کردن واقعا خیلی سخته. ولم کنی خفت میکنم فاطمه. میدونم، اما باور کن تنها نیستی. منم الان میخوام خودم رو خفه کنم. تو که همچین برنامه‌ای میچینی تو کل شهر آدم قطع بود که اینو پیدا کردی. عزیزم چی کار کنیم؟ بعد بیاری آوردیم قربونت برم. بعد بیاری نیست، فرق میکنه. باشه آذرخش، باشه معذرت میخوام دیگه. من از کجا میدونستم؟ تو چرا میخوای منو به یکی بچسبونی آخه؟ میخوام خوشحال ببینمت. خوشحال یه زن فقط وابسته به وجود مرد فاطمه جان؟ البته که نه، وابسته نیست، اما نمیدونم، گفتم برای روحیت خوب میشه عزیزم. به خدا پشیمونم، معذرت میخوام. آمرم خیال کرد کیه واسه خودش، همینطوریش هم خودخواه، بدتر هوا برش میداره. بابا من مادر عروسم، مادرش. خیلی خوب، براش توضیح دادیم اونم فهمید. شاید، امیدوارم. کافیه بره به اون امولا بگه آبروم میره. بعد اگه تونستی گندو جمع کن. اونام که درکشو ندارن. نه آمر همچین آدمی نیست. چه میدونی فاطمه؟ همش یه ساعت باهاش نشستی. من میفهمم. از کجا میفهمی؟ از نگاهاش. منظورت چیه فاطمه؟ ازت خوشش میاد. دیگه داری مزخرف میگی، اعصاب من خورد نکن. خیلی خوب، باشه بابا ساکت باش. اما خوشش میاد. این وقت شب ببین منو درگیری چیا کردی جان. رفیق ما از کجا میدونستیم شما فامیل در میایین؟ بابا آخه کی ازت خواسته برام زن پیدا کنی؟ نمیدونم، فاطمه که بهم زنگ زد یاد تو افتادم. آره من مهم نیستم، اما آذرخش اذیت شد. این زن تأمل این چیزا رو نداره. مگه چهرشو ندیدی؟ داشت سکته میکرد. آره اولش یکم ناجور شد، اما یکم که صحبت کردیم به نظرم اون جو ناجور کم کم برطرف شد. نه تو اونو نمیشناسی، یکم زیادی مغروره. تو هم اسم آذرخش از دهنت نمیافته، چه خبره؟ چه ربطی داره؟ من شخصیتش رو شناختم، دارم سعی میکنم توضیح بدم همین. بله 100%. دیشب چی کار را کردین خانوم؟ چی کار کردم؟ با خاله فاطمه شام رفتی بیرون اونو میگه. رفتیم اومدیم، قراره چی کار کنیم؟ اینم رازید نکرده فهمید. مامان اول صبحی چرا سر به سرم میذاری واقعا؟ دخترم برای هم صحبتی سوال کردم، تو یکم آروم باش دخترم. باشه قبول، هم صحبتیه. امروز خیلی کار دارم، برای همین یکم عصبی هستم. چه کاری؟ امروز اولین نوبت خیریه این مدرسه است. اول باید برم اونجا، بعدش هم میرم واسه یه پروو لباس عروس. آی خیلی خوبه، میشه منم بیام؟ ماما نه، پنبه خانم و دخترش میان. شلوغ پلوغ نکنیم دیگه. ما بریم لباس انتخاب کنیم، بعدش برای پروو شما میایین. خب
باشه دخترم. صبح بخیر جیگر تله ها. بیا دخترم. به شعله آتیشمون زدی. آتیش تو ذاتمه. بیا صبونتو بخور. نه تو آشپزخونه یه ناخونکی زدم. همه گوشتون با من باشه. امشب میتره کنیم. خب عروسی داریم، دختر شوهر میدیم، یه پارتی نگیریم؟ آره بگیری، منم خیلی احتیاج دارم. دخترم با خانواده دوماد فوقش میشه یه چای دور هم خورد. نمیشه اونا دعوت نشن؟ اون خواهرش که اصلا باش سر لج افتاده. ببینین من بهش گیر میدم و از الان گفته باشه. شله نه خواهش میکنم آروم باش. باشه قبول. اما ببینین امشب همه دخترها میریم بیرون. خب همه چی با من هماهنگ کردم، تو رو خدا کسی برنامه‌ای نچینه. آی چقدر فکر میکنین بابا؟ به دعا پیام دادم 100% قبول میکنه، جاش هم هماهنگه، همه چی حله. ایوان شب میریم بیرون. بله. مگه نه آبچی جون؟ خواهش میکنم تو رو خدا عزیزم. باشه شله جون.